نمبردار شروع است. ماشاءالله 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 تانگا مادر از مجاهدین امارت اسلامی تسلیم میشه. الحمدلله الحمدلله. این تانگای دشمن است فعلا آماده تسلیم شده است. صبر شو. شما قطعی آماده هستید؟ ناظر خان. صحیح بریم. مشکل نیست ان شاء الله. خوف و ترس نکنید بخیر باشه. هیچ مشکل نیست. تبریک باشه. حال فعلا برادرای ما بخیر باشید. الله بخیر. ما تلفن